همزمان با انکشاف صنعت چاپ، رسانه‌های دیداری و نوشتاری افغانستان نیز رشد چشمگیری داشته است. در این میان، مجله‌های اسلامی که ارزش‌های دینی و اصالت فرهنگی جامعه را بازتاب می‌دهند، در تاریخ مطبوعات افغانستان در جهت روشنگری و بیداری مردم نقش بسزایی را ایفا نموده‌اند. وسایل نشر و چاپ برای نخستین بار در عهد سلطنت امیر شیر علی خان در سال 1863 میلادی با انتشار اولین نشریه به نام شمس النهار ایجاد گردید. پس از آن در طول تاریخ 150 ساله مطبوعات افغانستان رشد و انکشاف این نهاد نظر به عوامل مختلف سیاسی، اقتصادی و فرهنگی فراز و نشیب هایی را تجربه نموده است. بعد از ایجاد و توسعه ماشین چاپ در افغانستان، کتب و اخبار و مجلات به تدریج در میان مردم رواج یافت و نسل جوان به مطالعه کتب و مجلات روی آوردند و به این ترتیب تغییر و چرخش بزرگی در عرصه سواد آموزی و اندوخته های علمی رونما گردید. از بد و تأسیس مجله شمس النهار در زمان امیر شیر علی خان به این طرف فرهنگ مجله‌خوانی و تا حتی مجله نویسی دارای افتخیزها بود و فراز و نشیبها بود و در زمانهای متفاوت یک کم کمرنگتر می شد و باز پررنگتر می شد. حتی امروزه الحمدلله این به صورت پررنگتر قرار گرفته از یک دو سه دهه قبل و جوانان هم اشتیاق و شوق و علاقه اونها بیشتر به این فرهنگ مجله‌خوانی صورت گرفته و دوست دارند که مقالات جالب و جذاب بنویسند و مقالات گرانسنگ تقدیم بکنند و کتاب‌های بسیار جالب بتوانند به جامعه تقدیم بکنند. مجله‌های اسلامی در کنار سایر نشریات همچون روزنامه‌ها و هفته‌نامه‌ها جایگاه خود را احراز نمود و با آنکه نوشته‌ها و مقالات اسلامی به شدت زیر نظر حکومت‌های وقت سانسور می‌شد و روح آزادگی و روشنگری را تحت مراقبت داشت، متعلمین مکاتب، دانشجویان و جوانان متدین و فرهنگ دوست مشتاقانه در پی این بودند تا از مضامین و مقالات نویسندگان چیره‌دست بهره‌مند شده بر اندوخته‌های علمی خود بیفزایند. با یک نگاه کل به گذشته مطبوعات افغانستان، رسانه‌های نوشتاری اسلامی در کشور طی سه دهه پسین با وجود نابسامانی‌ها و اوضاع نابهنجار سیاسی و اجتماعی سیر نسبتاً صعودی داشته است. در دهه 80 و 90 انگیزه اسلامی توأم با حس میهن‌دوستی باعث شد تا برخی از نویسندگان نخبه در دیار هجرت کتب متعدد دینی را تألیف و ترجمه نموده و مقالات پژوهشی و اسلامی را که روحیه آزادی خواهی را در اذهان جوانان تلقین می نمود در جراید و مجلات ملی و بین المللی به نشر بسپارند. فرهنگ مجله‌خوانی در زمان فعلی الحمدلله یکی از جمله برنامه های کاری روزانه جوانان امت اسلامی است که به این فرهنگ ارزش داده می شود، ارزش قائل می شود. الحمدلله که امروز روی فرهنگ مجله‌خوانی زیاد کار شده و کار می شود و الحمدلله از طرف مدارس دینی ما، از طرف نهادهای فرهنگی علمی مجلات علمی فرهنگی و دینی نشر میشه که الحمدلله امروز می بینیم نهادهای علمی ما، نهادهای دینی ما، نهادهای فرهنگی ما در این راستا زیاد کار کردن و کار میکنن و تلاش میکنن. الحمدلله قابل قدر هست. بسیاری مردم که از رسانه استفاده میکنند مردم کابل بودند. مردم کابل، هرات، همو شهرهایی که در وجود تعلیم و معرفت بسیار زیاد بود. و حکومت هم بسیار توجه به مو شهرها میکردن، تقریبا کابل وری و هرات وری برزی. اما به قریجات هیچ چی نداشت حکومت. حکومت به قریجات هیچ چیز نداشتن و نه کدام رسانه به قریه میرفت و نه کدام اخباری و نه کدام رسانه دیگه. بعد از او وقت جهاد آمد. مردم هجرت کردن، آمدن
امو رهبرای جهادی تقریبا هر یکی بر خود رسانه جور کردن، هر یکیشان تقریبا دو سه رسانه داشتن، همیت جمعیت اسلامی، اتحاد اسلامی، جمعیت اسلامی مجله داشتن که هفتوار بود و به نام میثاق خون، بسیار زیاد مفید بود، اکثر مردم از او استفاده میکردن، از هر تنظیم میبون از او استفاده میکردن، از میثاق خون و بسیار خوب موضوعات داشتن. در دهه گذشته انتشارات جراید و مجلات در چهارچوب هفتنامه، ماهنامه، فصلنامه و گاهنامه رونق بیشتری پیدا نمود. ارگانهای دینی دولتی و غیر دولتی، نهادهای دینی و اجتماعی، سازمانهای فرهنگی و در کل افراد خیر جامعه در امر رساندن پیام دین از طریق ایجاد و گسترش مطبوعات چاپی به ویژه مجله نقش قابل ملاحظه ای ایفا نموده اند. از اینکه بیشتر مجلات دینی از سوی نهادهای غیر دولتی و شخصی اداره می شوند، غالباً با مشکلات اقتصادی همچون فقدان منابع ثابت مالی و عدم موجودیت امکانات لازم جهت گسترش و انکشاف مجله روبرو اند. چه بسا این مشکل باعث شده تا برخی مجلات ورشکست شده و با توقف دائمی نشرات مواجه شوند. به عنوان مثال، مجله احسان یکی از نخستین مجلات دینی و فرهنگی غیر وابسته بود که با امکانات ناچیز آغاز به کار کرد. اما به دلیل عدم موجودیت منبع ثابت مالی و مشکلات اقتصادی، مجله مذکور پس از انتشار 7 شماره از نشرات باز ماند. با وجود این همه مسائل، مجله های دینی و تربیتی و کتب اسلامی به دلیل تشنگی و اشتیاق هوادارانشان دست به دست می شد و از مقالات و مفاهیم علمیشان تشنگان علم و معرفت بهره می گرفتند. هیچ گونه بهانه ای رو نمیشه از افغانا در این مورد پذیرفت، چرا که من چون اقبال احساس میکنم که افغانی همون شاهین اقبال هست که بدون در دست داشتن هر گونه امکاناتی میتونه در قله های سر به فلک کشیده لونه خودش رو بسازه و همت افغانی چون همت عقاب هست و در اون بلنداها سیر میکنه. اینی که ما بگیم امکانات نیست و نمیشه با امکانات کم کار کرد، این رو از هر ملتی اگر بشه پذیرفت، از افغانی جماعت نمیشه پذیرفت. با وفور مشکلات زیاد و مشکلات عدیدی که در افغانستان وجود داره و خوشبختانه الحمدلله تعداد کثیر از مجلات هم یافت میشه و مجلات در ابعاد متفاوت و ابعاد مختلف و مجله های مختلف مثل فروغ هدایت، نسیم ایمان، مجله انصار، مجله قافله، که مجله اخلاق معرفت و مجله یا ماهنامه از طرف دانشگاه، مجله تبیان و مجله شریعت که همه وقت در حال پخش و نشره و در جامعه پخش میشه و الحمدلله نسل جوان به اینها رو پیدا کردن و به شدت مورد مطالعه قرار میدن و تا حتی نسل جوان ما یعنی دانشجویان ما مقالاتی که نوشته میکنن، مقالات همسنگ با مقالاتی که اساتید نوشته میکنن و در روزنامه و در مجلات اونا را به تحریر در میارن و امروزه تاثیر خوبه به سر نسل جوان ما قرار گرفته. با توجه به این حقیقت که ابتدا پدیده های تازه مشکلات و نواقصی نیز دارند، نبود امکانات پولی لازم از یک سو و تعداد ناکافی نویسنده های ماهر و کارشناس از سوی دیگر، توجه به مجلات را تا جایی در دهه گذشته محدود ساخت. از یک زاویه دیگر اگر نگاه کنیم، احساس میشه که مجلات فارسی در افغانستان آنچنان که باید و شاید و نیاز روزگار هست پیشرفتی نداشته، چرا که در صحنه تکنولوژی جدید این مجلات نتونسته یک بازاریابی خوبی بکنه و فکر میکنه که تکنولوژی جدید مجله رو پشت انداخته، در حالی که اگر مدیریت درستی بر مجلات قائم میبود میتونستند از تکنولوژی جدید و از اینترنت و از قدرت‌های نوین تکنولوژی استفاده کنند برای رونق دادن هم
به اصطلاح بازاریابی مجله و هم اینی که مجلات رو به شکل بسیار زیباتر، خوشگلتر و مهمتر و از نظر نقطه عملی هم پررنگتری به جامعه تحویل بدن، که متاسفانه مجلات اسلامی نتونسته همچنین خدمتی رو به جامعه تقدیم کنه. و بعد از سال 2001، یعنی دمی سالهای 16 سال اخیر، استاستا رسانه های چاپی در افغانستان مروج شدن. یعنی جمعیت اصلاح رسانه مجله داشتن که به نام اصلاح داشتن و به نام معرفت نجم، و نقطه مثبتشانی بود که یا مجله امی اصلاح ملی در هر گوشه افغانستان یا مجله خود را رساندند بجن، هر کسی میتونست که از او استفاده کنه. یعنی من خودم شخصا در پشاور زندگی میکردم، به پشاور بر من مجله اصلاح میامد و من از او استفاده میکردم. مدارس دینی، دانشکده های علوم اسلامی، کانون های فرهنگی و تربیتی و مراکز آموزش زبان و هنر همه به نوبه خود تا حد توان جهت آگاهی دهی مردم نشریه های خرد و بزرگی را طرح دیده و به دست نشر می سپارند. شخصیت های پرتوان و نویسنده های پژوهشگر کشور که تعدادشان به صدها تن بالغ می شود، پژوهش ها و مقالات ارزشمند دینی را در مطبوعات چاپی و به ویژه مجلات اسلامی به نشر سپرده اند. عده ای از این پژوهشگران با جمعی از استادان چیره‌دست دانشکده شریعت دانشگاه کابل مجله ای را به نام شریعت در سال 1349 اقبال نشر دادند. مجله مذکور با مقالات و نوشته های این دسته استادان چیره‌دست توانست توجه مشتاقان دین و اربابان ذوق و ادب را به خود معطوف دارد. این مجله که پس از انتشار مدت 3.5 سال متوقف ماند، اکنون دوباره با کمک مالی استادان دانشکده شریعت احیا شده و هر شماره آن به تعداد 1000 جلد در سراسر افغانستان نشر و پخش می گردد. در حال حاضر بیش از 2000 رسانه دیداری، شنیداری و نوشتاری در کشور فعالیت دارند که 1500 آن نشریه چاپی اند. این نشریه ها شامل مجله ها و بروشورهای دینی، تربیتی، علمی و فرهنگی و روزنامه‌های سیاسی و اجتماعی می‌باشند. بر علاوه مجله شریعت، مجلات تبیان، پیام حق و قضا را می‌توان به عنوان کلیدی‌ترین مجله دینی و پژوهشی نام برد. مجله تبیان به عنوان یکی از جراید معتبر دینی و پژوهشی در سال 1379 در چوکات معاونیت بخش علوم اسلامی اکادمی علوم افغانستان تأسیس و به نشرات آغاز نمود. مجله مذکور در برگیرنده مقالات و پژوهش‌های محققین چیره دست کشور و به ویژه اعضای این نهاد علمی است. این مجله با مطالب دینی و فرهنگی در هر 3 ماه 1 بار نشر می‌گردد. مجله قضا یکی دیگر از مجلاتی است که در عرصه آگاهی دهی مردم فعالیت دارد. مقالاتی که در این مجله به نشر می رسند، مسائل قضایی را در پرتو احکام اسلامی و مدنی مورد بحث قرار می دهند. در این مجله که زیر اداره دادگاه عالی کشور چاپ می شود، ده‌ها مقاله و پژوهش دینی نشر می گردند. بیشترین مقالات این مجله را نوشته‌های شخصیت‌های دینی و فرهنگی که وابسته به این اداره نیستند تشکیل می دهد. پیام حق را می توان به عنوان سردسته مجلات اسلامی کشور یاد آوری کرد. این مجله به عنوان جریده نشراتی وزارت ارشاد، حج و اوقاف کشور در کنار نشر مقالات و نوشته های اسلامی، گزارش های از وضعیت جریان دعوت و ارشاد در مساجد و مدارس را نیز انعکاس می دهد. این مجله رسما در سال 1331 به فعالیت آغاز کرد و در طول این مدت دوره های مختلفی را پشت سر گذشتانده است. دور تازه نشرات این مجله به 13 سال پیش برمی گردد، زمانی که مطبوعات دیداری و نوشتاری در کشور بار دیگر پس از مدت طولانی به فعالیت آغاز نمودند. امروز در حدود 2000 میتونیم گفت که رسانه وجود داره و الحمدلله از ما بین این همه میشه گفت که یک رقم بسیار بالا، یعنی 1500 رسانه نیز در بخش نوشتاری بالاخره
فعالیت میکنند که از اخشار و بالاخره صنف‌های مختلف هست. در گذشته ها نسبت عدم امکانات و تسهیلات لازم در کشور، مجلات و نشریات نوشتاری افغانستان همچون کتب و مجلات و جراید در چاپخانه های کشورهای دیگر و به ویژه کشورهای همسایه تبعمی شدند. اما امروز بازار مطابع و چاپخانه ها نیز رونق چشمگیری پیدا نموده، طوری که حدود 1000 مطبعه در سراسر کشور فعالیت دارند. در این مطابع نه تنها رسانه های نوشتاری کشور به حله تبع آراسته می شوند، بلکه ارگان های خارجی نیز نشریات خود را با استفاده از مطبعه های داخلی به نشر می رسانند.